نقل کردن از قول مرحوم آقای طباطبایی رضوان الله علیه. یه روز ایشون رو میبینه آقای آقای قاضی، اون عارف بزرگ نامدار رضوان الله تعالی علیه، در کوچه بهش میگه که پسرم اگر دنیا میخواهی نماز شب بخون، اگر آخرت میخواهی نماز شب. برای امثال ماها که روز مشغولیم و گرفتاریم و مشکلات داریم، اگر بخواهیم یک رابطه خوبی، یه استغاثه‌ای، یه تضرعی بخوایم داشته باشیم در بین این همه گرفتاری‌ها، چاره‌ای منحصر است در همین که انسان سحر بلند شه. خصوصیاتی در این بلند شدن در نیمه شب، سحر و عبادت کردن و توجه کردن وجود دارد که در هیچ یک از نمازهای 24 ساعت دیگر این خصوصیات وجود ندارد. یعنی رفتار با نماز شب باید مثل نماز فریضه باشد. مادامی که قادر است و میتواند و محظور مهمی ندارد و اضطراری نداره، حتما مقید باشد به اینکه نماز شب رو به جا بیاره.